شما با داشتن همین چند تا مواد اولیه ساده که توی خونه هممون پیدا میشه، یه مرغ خیلی لذیذ و خوشمزه میخوام آموزش بدم که هر کسی اینو بخوره طعمشو فراموش نمیکنه. پیاز رو در جهت خطایی که روی پیازه خلیلی خرد میکنیم. کره رو توی مایتابه با حرارت خیلی کم آب میکنیم و پیازها رو به همراه نمک اضافه میکنیم و تا جایی که یه مقدار قهوه‌ای بشن تفت میدیم. همینطور که میبینین پیازها حسابی تفت خوردن و قهوه‌ای شدن. پیازها رو از تابه جدا میکنیم و یه مقدار نمک اضافه میکنیم و مغز رونها رو هم داخل کره سرخ میکنیم. یه مقدار فلفل سیاه تازه آسیاب شده هم بهش اضافه میکنیم. من از مغز رون استفاده کردم چون این غذا رو خیلی لذیذ میکنه. شما از رون کامل هم میتونین استفاده کنید. مرغ‌ها که سرخ شدن بهش آب جوش اضافه میکنیم و پیاز داغا و یه مقدار دیگه هم فلفل سیاه تازه آسیاب شده. هر از چندگاهی مرغ‌ها رو زیرو میکنیم و از سسش روی مرغ‌ها میدیم که طعم‌ها به همه جای مرغ برسه. مرغ‌ها که به روغن افتادن آماده است. مرغ‌ها کاملا نرم و آب دارن. قول میدم بهتون این یکی از خوشمزه ترین و ساده ترین مدل مرغ‌هایی باشه که میتونین درست کنین. ممنونم که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خوشحال میشم که نظراتتون رو توی کامنت با من در میون بذارین. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنین و با زدن دکمه سابسکرایب از من حمایت کنین. دکمه زنگوله هم روشن کنین که هر موقع ویدیو جدید گذاشتم با خبر بشین.